سیستم تو تازه از کارخونه گرفتی و میخوای ازش استفاده کنی. خب در وهله اول باید روش سیستم عامل نصب کنی. سیستم عامل چیه؟ همون ویندوزیه که روی کامپیوترها نصب میشه. اگر سیستم عامل نباشه شما نمیتونید از دستگاه استفاده بکنید، حتی گوشی ها، حتی دستگاهی که برای کارخانجات صنعتی استفاده میشه و همه چیز. خب اینجا در خدمت شما هستیم که در خصوص سیستم عامل ها صحبت کنیم. میخوام بهتون بگم که سیستم عامل چیه و چرا باید روی کامپیوترمون ویندوز نصب بکنیم. با ما همراه باشید تا آخر ویدیو که در آخر ویدیو در خصوص لینوکس قراره صحبت بکنیم، یکی از بهترین سیستم عامل هایی که هکرها خیلی دوستش دارن. از قدیم نصب ویندوز یکی از مسائل خیلی پیچیده کامپیوترها بود و اونایی که کامپیوتر داشتن خیلی براشون دردسرساز بود که بخوان ویندوزشون رو تغییر بدن. اما اینجا نمی‌اومدیم که در خصوص نصب ویندوز صحبت بکنیم. اینجا میخوام در خصوص خود ویندوز و سیستم عامل ها صحبت بکنیم و یاد بگیریم که سیستم عامل ها برای چی به وجود اومدن، چرا ما باید حتما ویندوز نصب بکنیم روی سیستممون و چند نوع سیستم عامل داریم، علل خصوص سیستم عامل محبوب لینوکس که کسایی که دوست دارن در حوزه تست نفوذ و امنیت سایبری وارد بشن خیلی به کارشون میاد. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم که بهتون توضیح بدم دقیقاً چه اتفاقی میفته وقتی یک سیستم بدون ویندوزه، بدون سیستم عامله و چه سیستم عاملی نصب بکنیم روی سیستم. خب ویندوز دقیقاً چیه و چه کار میکنه؟ سیستم عامل ها چی هستن و ما برای چی باید سیستم عامل ها رو نصب بکنیم؟ در اول ماجرا براتون توضیح میدم که ما قرار نیست اینجا دوره ICDL بذاریم و اپراتوری ویندوز رو به شما توضیح بدیم، اما چیزهایی رو با هم مرور میکنیم که برای ورود به دنیای هک و امنیت لازمه. خب پس از بیس کار شروع میکنیم که ماشین ها هستن. ماشین ها یا همین سیستمی که باهاش دارین کار میکنید، حالا یا گوشی های تلفن همراهه و یا کامپیوترهای رومیزی و یا لپتاپ ها، به هیچ وجه زبان انسان رو نمیفهمن، چون فقط از پالس های الکترومغناطیس سر در میان که همون 0 و 1 هست. توی دوره های ذخیره سازی در خصوص پالس های الکترومغناطیس و اینکه چطور ذخیره میشن، چطور سیستم ازشون سر در میاره، توضیحات مفصل رو دادیم. اما سیستم های عامل به عنوان یک مترجم زبان ما رو برای ماشین ترجمه میکنن و برعکس. توی تصویر یک گرافی از لایه های سیستم رو مشاهده میکنید که در پایین ترین قسمت هاردور یا همون سخت افزار قرار داره. سخت افزارها مثل رم و سی پی یو و هارد و ایناست که روی سیستم نصب میشه. در بالاتر از اون اپریتینگ سیستم یا همون سیستم های عامل قرار دارن که تعامل خوبی با سخت افزار داره، یعنی که زبان سخت افزار رو متوجه میشن و میتونن اون رو برای ما ترجمه بکنن. در بالاتر از اون اپلیکیشن ها قرار دارن که همون نرم افزارها هستن. نرم افزارها تعامل خوبی با اپریشن سیستم ها دارن، یعنی وقتی چیزی رو ما قراره به ماشین بفهمونیم از طریق نرم افزارها این کار رو انجام میدیم و نرم افزارها اون رو به سیستم های عامل یا همون ویندوز انتقال میدن و ویندوز هم اون رو به زبان ماشین ترجمه میکنه و به سخت افزار میده. تو قسمت بالا که یوزر همون کاربر قرار داره و داره تعامل ایجاد میکنه با رده های پایین تر از خودش.
سیستم های عامل از چند قسمت تشکیل شدن که ما نمیخوایم به سطوح تخصصیش بپردازیم. اینجا میخوایم خیلی ساده در خصوص سیستم عامل ها صحبت بکنیم. یکی از این قسمت ها هسته سیستم عامله. توی گرافی که توی سمت راست مشاهده میکنید وظایف هسته سیستم عامل رو بر حسب اولویت بندی قرار دادیم. یکی از اونها مدیریت حافظه هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه هسته سیستم عامل حافظه رو مدیریت میکنه و اینکه اگر اون حافظه MBR یا GPT باشه یک سری داستان ها روش پیاده میکنه و اگر هم فایل سیستمش از انواع مختلف FAT و یا NTFS باشه سیاست های مربوط به خودش رو روش پیاده میکنه. خب این چیزایی که گفتم چیه؟ میتونید اینا رو در خصوص مسائل مربوط به ذخیره سازی توی پلیلیست ها پیدا بکنید و اونها رو ببینید. مورد دوم زمانبندی فرایند هاست. اینکه چطور یک سیستم از ابتدای روشن شدن سیستم تا ورود به دسکتاپ چه اقداماتی انجام میشه روش توی اسلاید بعدی توضیح میدیم. این یکی از وظایف هسته سیستم عامل هست. وظیفه سومش مدیریت ورودی خروجی ها و یا IO هاست. هسته سیستم عامل میاد ورودی و خروجی ها رو کنترل میکنه و اینکه مقدارشون رو تنظیم میکنه. و وظیفه چهارمش مدیریت فایل هاست. ببینید این مدیریت فایل ها مربوط به داخل سیستم عامل نمیشه. یعنی این نیست که مثلا پوشه هایی که ساختید و یا فایل هایی که توی پوشه قرار دادید رو مدیریت بکنه. این هسته سیستم عامله. هسته سیستم عامل خیلی تعاملش بیشتر از خود سیستم عامل با سخت افزار. یعنی چی؟ یعنی این مدیریت فایل ها در سطح سخت افزاری وظیفه هسته سیستم عامله. هسته سیستم عامل میاد یک سری کارها انجام میده که فایل هاتون توی قسمت های مختلف هارد کاملا منظم قرار بگیره و اگر هم مشکلی برای هر کدوم از این فایل ها به وجود اومد اون رو مدیریت و بهینه بکنه. وقتی کامپیوتر رو روشن میکنین چه اتفاقی دقیقا میفته؟ اولی مسئله انتقال نیرو هست. وقتی از طریق دکمه خاموش و روشن کامپیوتر رو روشن میکنین انتقال نیرو صورت میگیره. یعنی برق به صورت تنظیم شده و تفکیک شده به قسمت‌های مختلف سخت افزاری کامپیوترتون انتقال داده میشه و یک برنامه‌ای رو اجرا میکنه که داخل چیپست هایی قرار داره که روی مادربرد هست. خب این بایوس یا UEFI که جدیدش هست یه برنامه خیلی کوچیکیه که میاد بوتلودر رو پیدا میکنه. وظیفه بایوس یا UEFI تنظیمات مربوط به مادربرد کامپیوتره و البته اجرای بوتلودر. بوتلودر چیه؟ بوتلودر یک برنامه‌ایه که در ابتدای اجرای سیستم عامل نقش حیاتی داره و بوتلودر که اجرا میشه میگرده دنبال گراب. گراب توی ویندوز وجود نداره اما توی لینوکس یک صفحه‌ای هست که چند تا گزینه بهتون میده و حالا توی لینوکس های مختلف هست اما در حالت کلی چند تا گزینه داره که شما باید بگردید توی اون گزینه مد نظر خودتون رو پیدا بکنید. مثلا من میخوام کامپیوترم به صورت گرافیکی بالا بیاد، گراب این کار رو انجام میده اما توی ویندوز این اتفاق نمیفته و بوتلودر مستقیما وارد هسته سیستم عامل میشه. خب تو مرحله ششم با انتخاب اون گزینه مد نظرتون کرنل یا هسته سیستم عامل اجرا میشه. وقتی کرنل یا هسته سیستم عامل اجرا شد یعنی دیگه سیستم عامل داره لود میشه و حالا فقط یک چیز میمونه، اونم اینیته. اینیت مشخص میکنه که چه سرویس هایی قراره به همراه سیستم عامل لود بشه
مثلا توی اینیت معمولی، بذارین اینجوری بهتون بگم، نمیخوام خیلی تخصصی بشه، توی اینیت معمولی که وقتی شما کامپیوترتون روشن میکنید همه چی اوکی میشه، سرویس هایی که شما قبلا روی کامپیوترتون نرم افزارهایی که نصب کردید سرویساش اجرا میشه. اما یک اینیتی وجود داره به عنوان مثال سیف مود. سیف مود یکی از اینیت های ویندوز هست که خیلی از سرویس های نرم افزاری که شما نصب کردید رو میبنده. بعد از اینیت هم استارتاپ اجرا میشه و تمام ابزارهایی که برای ویندوز نیاز هست رو اجرا میکنه. بعد از اینکه این 9 مرحله انجام شد، شما صفحه دسکتاپ خودتون رو میتونید مشاهده بکنید. اما سیستم عامل‌های خیلی مختلفی وجود داره برای دستگاه‌های مختلف. ما برای مثال چند سیستم عامل محبوب و همگیر رو اینجا معرفی میکنیم. یکی از این سیستم عامل‌ها ویندوز هست. پس ویندوز یک سیستم عامله و محبوب ترین سیستم عاملی هست که توی معمولاً بسیاری از کامپیوترها نصب میشه که در موردش صحبت خواهیم کرد. سیستم عامل لینوکس یک سیستم عامل رایگان، حرفه‌ای و تخصصی هست. معمولاً برای مباحث تخصصی استفاده میشه، به عنوان مثال شبکه، سرورها و یا بعضی از سویچ هایی که روش باید سیستم عامل نصب بشه معمولا لینوکس رو نصب میکنن. خیلی هم سیستم عامل سبکی هست، ابزارهاش به راحتی نصب میشه و همه ابزارهاش هم رایگانه. سیستم عامل iOS که مخصوص موبایل های آیفون هست و روی تمام موبایل های آیفون iOS نسخه های مختلف نصب شد. تقریبا همین سیستم عامل روی کامپیوترهای شرکت اپل به عنوان سیستم عامل مک قرار میگیره که این دو سیستم عامل از امنیت بسیار بالایی برخوردار هستند و در نهایت هم سیستم عامل MS-DOS که در قدیم وجود داشته و منسوخ شده. برسیم به سیر تکامل ویندوز. اولین سیستم عامل ویندوز در سال 1985 معرفی و عرضه شد. خب این ویندوز بسیار بسیار ساده بود و یک سری از کارهایی رو که کاربر میخواست رو میتونست به صورت گرافیکی انجام بده و همینطور سیر تکامل ویندوز به جایی رسید که در سال 1993 ویندوز NT معرفی شد که میتونست به صورت شبکه مورد استفاده قرار بگیره. تو سال 1995 ویندوز 95 وارد بازار شد و تونست از طریق اینترنت امکاناتی مثل ایمیل رو در اختیار کاربرا قرار بده. در سال 2001 ویندوز XP یکی از بزرگترین و پرفروش‌ترین ویندوزها وارد بازار شد و تفاوت‌های بسیار زیادی با ویندوزهای قبل از خودش داشت. هم از نظر گرافیکی و هم از نظر امنیتی پیشرفت چشمگیری داشت. ویندوز ویستا که موفق نبود، فقط روی گرافیکش کار کرده بود و از دیزاین خیلی خوبی برخوردار بود، اما متاسفانه توسط کاربرا استقبال نشد. تو سال 2009 ویندوز 7 وارد بازار شد و باز هم تفاوت بسیار فاحشی با ویندوز XP داشت. یکی از مهمترین تفاوت‌هاش استیبل بودن و پایدار بودن اون بود. تو سال 2012 ویندوز 8 وارد بازار شد که در همون ابتدای کار شکست خورد و بنا به این شکست اومدن ویندوز 8.1 رو وارد بازار کردن تو سال 2013، یعنی یک سال بعدش، که خب از نظر امنیتی و از نظر محبوبیت خیلی بهتر از قبل بود. و در نهایت توی سال 2015 ویندوز 10 وارد بازار شد که واقعاً از نظر کارایی، هوش، گرافیک و از همه نظر متمایز. ویندوز 11 هم که از نظر امنیتی و آپدیت های حیاتی نسبت به ویندوز 10 بسیار بسیار پیشرفت زیادی داشت. اما لینوکس با ویندوز تفاوت بسیار زیادی داره. یکی از بزرگترین تفاوتاش بحث قیمت هست.
لینوکس رایگانه و ویندوز پولیه. برای اینکه ویندوز رو نصب بکنید حتما باید خریداری بکنید و پولش رو پرداخت بکنید. به طب نرم افزارهایی که روی ویندوز نصب میشه هم رایگان نیست و خیلی از این نرم افزارها رو باید بخرید و سریال تهیه بکنید، ثبت نام بکنید توی سایتش تا بتونید که از اون ابزار استفاده بکنید. اما توی لینوکس به این شکل نیست و نرم افزارهای پولی به شدت کم هستن. اکثر نرم افزارهایی که روی لینوکس میتونی نصبشون بکنی رایگان هستن. اما یک تفاوت خیلی بزرگی که ویندوز و لینوکس دارن اینه که ویندوز فایل هاشون میتونی ببینی اما نمیتونی تغییر بدی. اون DLL هایی که توی ویندوز وجود دارن مخصوصا توی سیستم 32 که مربوط به ابزارهای اصلی ویندوز هستن غیر قابل ویرایش هستن. اما توی لینوکس اینطوری نیست، همه چیز رو میتونید ویرایش بکنید و اگر کسی توی لینوکس متخصص باشه حتی میتونه یه لینوکس جدید بسازه. برای همینه که لینوکس ها انواع بسیار زیادی دارن. از توضیحهای لینوکس میشه به دبیان، فدورا، سنت او اس، اوبونتو، کالی و خیلی از توضیحهای دیگه نام برد. اما در بین این توضیحات دبیان معروفیت بیشتری داره و در بین هکرها هم محبوبه، هم به علت سادگی در کدزنی، هم به علت وجود یک سیستم عامل حرفه‌ای به اسم کالی که زیر مجموعه دبیان هست. توی این قسمت شما گرافی از سیستم عامل‌های زیر مجموعه لینوکس رو مشاهده می‌کنید که برای افراد برنامه نویس و گرافیکار، یوزر عادی، برای کسایی که حالا دنبال سرگرمی هستن و کسایی که بیزینس کار هستن تفکیک قائل شده، براشون مسیر تعیین کرده و گفته که هر کدوم از این افراد میتونن کدوم یکی از توضیحهای لینوکس رو نصب بکنن. و اما چرا عاشق لینوکس خواهید شد؟ خیلی دلایل مختلفی داره، اما من اینجا 4 مورد رو برای شما باز میگم. یکی از مهمترین علتها سادگی در نگهداریه. نگهداری سیستم عامل لینوکس آسونه، چون کاربر میتونه به صورت مرکزی سیستم عامل و همه نرم افزاراشو به راحتی نصب کنه و آپدیت بکنه. پشتیبانی قوی. ببینید یک سری از انجمن‌ها وجود داره، فروم‌ها وجود داره توی اینترنت که افرادی که متخصص در حوزه لینوکس هستن به شما کمک میکنن برای اینکه مشکلی اگر توی لینوکس دارید اون رو برطرف میکنن. این توی ویندوز وجود نداره. پایداری بالا. لینوکس خیلی پایداره و مستعد خرابی نیست. یعنی اگر شما با حالت مدیر وارد سیستم نشید و دستکاری‌های متفرقه انجام ندید لینوکس خراب نمیشه. شما میتونید برای سالیان طولانی لینوکس داشته باشید و سیستم عاملتون رو تغییر ندید. و مورد آخر امنیت بالاست. لینوکس بسیار امن هست و استفاده از لینوکس باعث میشه خیلی از ویروس ها و بدافزارها اجرا نشن، چون دسترسی هایی که توی لینوکس وجود داره برای کاربر عادی و روت تفاوت بسیار زیادی داره و آسیب هایی که میتونه به لینوکس برسه بسیار کمتر از ویندوزه. خب اینم به شما بگم که بسیاری از نرم افزارهایی که توی ویندوز وجود داره به شکل دیگه‌ای توی لینوکس هم وجود داره. مثلا نرم افزارهای آفیس، نرم افزارهای ویرایش متن، نرم افزارهای گرافیکی مثل فتوشاپ، ادیت فیلم، مرورگرها، شبیه سازها، ابزارهای کامپایلر که برنامه نویس ها باش سر و کار دارن و خیلی از نرم افزارهایی که روی ویندوزتون نصب میکنید میتونید روی لینوکس هم نصب بکنید. و در نهایت ما دوره های مربوط به سیستم عامل لینوکس رو قرار خواهیم داد. اون رو از پلیلیست ها دنبال بکنید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید.